در مکه که رفتم خیال می کردم دیگر تمام گناهانم پاک شده است، غافل از این که تمامی گناهانم گناه نبوده و تمام درستهایم به نظرم خطا انگاشته و نوشته شده بود. در مکه دیدم خدا چند سالی است که از شهر مکه رفته و انسانها به دور خیش می گردند. در مکه دیدم هیچ انسانی به فکر فقیر دورگرد نیست، دوست دارد زود به خدا برسد و گناهان خیش را بزداید، غافل از این که آن دورگرد خود خدا بود. در مکه دیدم خدا نیست و چقدر باید دوباره راه طولانی را طی کنم تا به خانه خیش برگردم و در همان نماز ساده خیش تصور خدا را در کمک به مردم جستجو کنم. آری، شاد کردن دل مردم همانا برتر از رفتن به مکه است که خدایی در آن نیست.